Émos moi vai tobe tax. ستاره های راه شیری با نیروی جاذبه در مدار گسترده خودشان در اطراف مرکز آن به درون کشیده می شوند. به عنوان مثال 225 میلیون سال طول کشیده است تا خورشید ما یک دور دور مدار خودش بچرخد. منظومه شمسی ما در طی هر انقلابی در کهکشان از دو یا سه ابر غول‌پیکر میان ستاره ای عبور می کند که هر کدام از این ابرها چندین سایه نوری وسعت دارند. هر بذر قاصدک یک سرباز چترباز کوچک است که با باد پرواز می کند و هر خطری را به جان می خرد تا جای امنی را برای فرود پیدا کند. جریان های روبه بالا آنها را در هوا بالا می برند. یک قاصدک می تواند ده ها و شاید هم هزاران کیلومتر راه طی کند و حتی از فراز رشته کوه ها نیز بگذرد. تکامل آن را به شکل یک ماشین پرنده نفیس در آورده. بذر نوعی کشتیه که بقای گونش و سوار بر جریان‌های اتمسفر تا ساحل امن تضمین می‌کنه. هر بذر در دی ان ای خودش داستانی رو حمل می‌کنه. ویژگی و سرنوشت قاصدک بعدی رو و زندگی با بازگوی داستانش تکثیر میشه. امکان دارد حیات در طی سفرش از ستاره‌ای به ستاره دیگر دوام بیاورد. ستاره‌ها حدوداً 1 میلیون بار بیشتر از فاصله بین سیاره‌ها با هم فاصله دارند. فضا اونقدر گسترده است که میلیاردها سال طول میکشه تا یک سنگ از زمین به سیاره‌ای که اطراف یک ستاره دیگه میگرده برخورد کنه. هر نوع میکروبی هم که باشه هیچ وقت به مدت طولانی از ارتعاشات کیهانی جان سالم به در نمیبره. اما یه سناریوی قانع کننده میگه حیات میتونه از یه منظومه شمسی به منظومه دیگه منتقل بشه. خورشید از اون ابر بیرون میاد در حالی که بذر حیات رو بین دنیاهای تازه به دنیا آمده ستاره های دیگه پخش کرده. حالا اون دنیاهای جدید که شمه ای از زندگی رو لمس کردن ابر مادرشون رو ترک میکنن و به راه خود. تصور کنید که این فرد Thank you.
حیات مثل یک واکنش زنجیره‌ای در تمام